قبل اینکه من فیلممو آماده بکنم خواستم بهتون بگم یه دونه مرغ، یه جوجه کوچیک گرفتم. ببینید جوجه‌م سایزش انقدریه، کوچیکترین سایز جوجه‌ای که وجود داشت گرفتم. پاهاشو بستم به این شکل که موقع پختن وا نره و حله نشه. زردچوبه به آبش اضافه کردم، فلفل اضافه کردم و نمک و یه دونه پیاز برای این جوجه من میذارم و آب زیادی هم داخلش نمیریزم. میخوام این مرغ رو وسط یه کوفته بزرگ بذارمش. خب برای اینکه تو وقتمون صرفه جویی بشه، چون این کوفته خیلی زمان بره، برای اینکه تو وقتمون صرفه جویی بشه من مراحل آماده کردنش رو تا اونجایی که جا داره سریعتر بهتون میگم. پس اینو میذاریمش بپزه، ولی نمیخوایم خیلی بپزه، به اندازه‌ای که فقط چنگال داخلش بزنید و مطمئن باشید که پخته، ولی نذارید زیاد بپزه، چون ما بین همون گوشت و تو همون آب کوفته هم قراره که بپزه. خب یه سلام گرم عرض میکنم خدمت همه هموطنان عزیزم. کوفته رو من پیرامونش خیلی صحبت کردم. داخل رستورانم من فیلم های کوفته رو براتون گرفتم و گذاشتم که چیکار کنیم وا نره. ولی این کوفته که میخوام امروز بهتون آموزش بدم یه کوفته متفاوته. البته اینم کوفته برنجیه، یعنی از گوشت و لپه و برنج تشکیل شده، ولی تفاوت‌های با اون کوفته قبلی داره. حجم این کوفته بزرگه. تو فیلم قبلی کوفته ما یه تخم مرغ گذاشتیم و بستیم، میان که آلو میذارن، بعضیا یه سری مواد درست میکنن اونم بهتون آموزش میدم میذارن داخل کوفته. ولی ما این دفعه میخوایم یه دونه مرغ کامل رو بذاریم داخل کوفته و درستش کنیم. بهش میگن کوفته تبریزی. ما آذربایجانی‌ها این کوفته رو درست میکنیم برای مراسمامون، یه مهمونی که خیلی عزیز باشه برامون و اینکه یه غذای تشریفاتیه و درست کردنش خیلی ساده است، ولی تهیه کردن موادش برای من خیلی کار سختی بود، چون ببینید چند قلم جنس میبره. چیزی که اینجا دارم سبزی کوفته دارم، من از سبزی خشک استفاده میکنم. یه دونه مرغ دارم که قبلا فیلمشو میگیرم و به این فیلم میچسبونم. یه دونه مرغ، البته از جوجه استفاده کنید، بستگی به اندازه ظرفتون داره. من دیگه یه سایزی گرفتم که با قابلمم جور در بیاد. لپه داریم، گوشت چرخ کرده داریم، برنج پخته شده داریم. برنج رو فقط من گذاشتم پختش و با آبکش آبش رو جدا کردم. 2 تا دونه پیاز رنده شده و آب گرفته شده داریم. ادویه زردچوبه، ادویه کاری، نمک و فلفل سیاه. برای آب کوفته خوب و خوشمزه این مواد رو باید استفاده کنیم: پیاز، فلفل دلمه قرمز و رب. اولین کاری که میکنیم میریم پای گاز. من بهتون یه توضیحاتی در مورد، چون این کوفته زمانی که درست میشه بعد بره داخل آبش. اول میریم پای گاز، من اینو درستش میکنم. وقتی که جا افتاد و آبم جوشید تازه زمانیه که من میتونم دست به کار شم برای درست کردن کوفته. اگه شما برای میکس کردن اینا چرخ گوشت تو خونه ندارید، میتونید از گوشتکوب برقی استفاده کنید. گوشتکوب برقی هم دقیقاً اینا چرخ گوشت کار میکنه، ولی خب زمان بیشتری میخواد. به خاطر اینکه من چرخ گوشت دارم، با چرخ گوشت این کارو میکنم که سریع فیلمش کوتاه بشه که شما بتونید راحت ببینید. پس میریم پای گاز و بهتون نشون میدم چیکار باید بکنید. خب ما تو زمان صرفه جویی کردیم. این پیازم الان 5-6 دقیقه است که گذاشتم، داره توی این قابلمه بزرگ داره جوش میخوره. البته برای آب کوفته اگه میخواید که کوفته‌تون وا نره 100% نباید آب کوفته بیاد روی کوفته رو بگیره. خب فلفل دلمه رو اضافه کردم. باید دقیقاً به اندازه نصف کوفته باشه. کوفته رو اگه بزرگ میخواید بزنید به یه اندازه‌ای بزنید که بتونید بعداً برش گردونید. و حتما خاطرتون باشه موقع پختن کوفته توی 10 دقیقه اول هیچ وقت در کوفته رو نبندید. اینا مطالبیه که باعث میشه که کوفته‌مون خراب نشه. البته خب همه بزرگوارا استاد هستن و خودشون میدونن. حالا ادویه هم من بهش میزنم که قشنگ خودشو ول کنه. فلفل سیاه، زردچوبه به اندازه 1/4 قاشق چایخوری و نمک البته بعدا دوباره میچشین، نمکش رو تست میکنید چون قراره که
آب زیادی توی این ظرف ریخته بشه. این فقط بیس سسشه. خب میریم سراغ رب. این ربش حتما باید تفت بخوره. حالا چه اندازه تفت بخوره؟ به اندازه‌ای که ربا از همدیگه جدا بشن. به اندازه 3 تا قاشق هم من داخلش رب ریختم. با موادم تفتش میدم و برای کوفته خیلی مهمه که چون آب خود کوفته یه غذای کامله، برای کوفته خیلی مهمه که این بیس اولیه‌ش رو ما بتونیم درست درش بیاریم. حرارت شعله‌م هم خیلی زیاد کردم که سریعا این تفت بخوره. خب اینجا دیگه وقت این میرسه که من آبو بهش اضافه کنم. کمی همش میزنم و میذارم که کاملا بجوشه. مراقب باشید موقع پیازش، ببینید اگه این روغن زیادی داشته باشه اصلا این غذا خوشمزه نمیشه. مراقب باشید موقعی که پیاز رو دارید سرخ میکنید زیاد از روغن استفاده نکنید. خب میریم دیگه باقی قسمت های برنامه رو من فیلمشو براتون بگیرم. خب من اینجا 1 کیلو گوشت دارم. یه مقدار موادش رو من بیشتر گذاشتم چون بعدا هم میخوام کوفته درست بکنم و به خاطر همین یه مقدار مواد زیاد گرفتم. اندازه ها رو تو قسمت دیسکریپشن چنل براتون میذارم، میتونید اونجا پیدا کنید. خب اولین کاری که کردم گوشت رو ریختم داخل ظرفم و کاملا من قبلا این گوشت رو چنگش زدم و این گوشت کاملا به خورد هم رفته. ببینید این گوشت به دست داره میچسبه. گوشتی که به دست بچسبه مطمئن باشید که 100% واز نمیره، من براتون گارانتی میکنم. و من از گوشت گوساله استفاده کردم برای اینکه به نظر من برای کوفته مطمئن تره. خب تو اینجا لپه رو بهش اضافه میکنم، تقریبا فکر میکنم به اندازه 200 گرم این لپه بهش اضافه کردم. اینا رو هر مقداری که اضافه کردیم بعد چنگش میزنیم که راحت‌تر چنگ بخوره و در نهایت بهتون میگم چیکار کنید که حتی اگه یه کوفته 2 کیلویی هم درست کردید به هیچ عنوان واز نره، وانش از هم دیگه. خب پیاز رو میزنیم برای اینکه زخم گوشتمون رو بگیره. این پیازم من قبلا آبش رو گرفتم، 2 تا دونه پیاز متوسط زدم. اینم از پیازمون. چربی گوشت نباید زیاد باشه. اگه چربی گوشتتون زیاد باشه این که بو زخم میده و بو زخمش هم از بین نمیره. این از این میایم سراغ برنجمون. برنجم میذاریم میپزه، وقتی که پخت کمی آبش رفت میتونیم اضافه کنیم. اینم از برنجمون. چون من میخوام اینو دوباره چرخش بکنم، این با اون مدل کوفته برنجی که من قبلا بهتون درس دادم خیلی متفاوته. به خاطر حجم بودنش ما اینو چرخش میکنیم برای اینکه واز نشه. قدیما که درست میکردن شاید باورتون نشه اینا رو با هاون همه رو میکوبیدن و یه کار خیلی سختی بودش کوبیدن گوشتا، ساتوری کردن گوشتا. ولی خب تو روستاهای اطراف اردبیل خیلی ها هنوز چرخ گوشت نداره. من چند سال پیش که رفتم دیدم دارن برای کوفته درست کردن گوشت رو دارن ساتوری میکنن و لهش میکنن. مثلا بعد 10 دقیقه 15 دقیقه کاملا بعد کوبیدن با چاقوهای بزرگ گوشت مثل گوشت چرخ کرده میشه. خب برنجمونم بهش اضافه کردیم. اینم از برنجمون. من یه مقدار دیگه فکر میکنم برنج میخواد. اینم از برنج. خب توی این مرحله میایم سراغ سبزیش. من از سبزی خشک استفاده کردم و یه سری سبزی رو میذارن خیس میخوره قبلش
ولی به نظر من اصلا نیازی نیستش که بذاریم این سبزی خیس بخوره. به اندازه برای 1 کیلو به اندازه تقریبا 20 گرم هم سبزی خشک من بهش اضافه میکنم. این سبزی که گرفتم سبزی مخصوص خود کوفته است دیگه، نیازی نیستش که ترکیبش رو به هم بزنیم. من از این خیلی درست کردم و این که خب سبزی خوبی هم هستش. ببینید این مواد چنگ زدنش برای من که دستم عادت داره کار خیلی سختیه. شما حساب بکنید اینکه انقدر موادش تو هم دیگه رفته، این باز شدنش کار ساده ای نیستش. فکر کنید موقع پختن این از هم دیگه باز بشه. خب یه مقدار رنگ سبزی تو موادم کمه، تقریبا حدود 20-25 گرم این سبزی شد که من به این اضافه کردم. خب این الان این مواد دقیقا همون چیزیه که من خودم میخوام. اینم میبینید مواد و ماها که آشپزی میکنیم، آشپزی صنعتی میکنیم، تو اندازه ها نیستیم زیاد برای اینجور غذا. با چش کار میکنیم. الان من با چشم دارم میبینم که میزان این سبزی داخل این گوش کمه، سبزیشو زیاد میکنم، لپهشو میبینم، ببینید این حجم این لپه کمه، بهش لپه اضافه میکنم یا برنج اضافه میکنم. ولی من قبلا اینو وزناشو در آوردم براتون، وزنا این رسیپی رو دقیق تو دیسکریپشنش براتون میذارم. خب میایم اینجا سراغ نمک. نمک برای هر 1 کیلو گوشت، همیشه بهتون گفتم گوشت منم 1 کیلو بود، 1 قاشق چایخوری سرخالی نمک میخواد. نمک رو بهش اضافه میکنیم. ادویه کاری خیلی ها دوست دارن میزنن و خیلی هم نمیزنن، ولی من دوست دارم که بهش کمی ادویه کاری بزنم برای اینکه تستش کمی متفاوت بشه. فلفل سیاه پایه اصلیشه، فراموش نکنید. فلفل سیاه به اندازه 1/3 قاشق چایخوری. زردچوبم به اندازه 1/4 قاشق چایخوری بهش زردچوب اضافه کنیم. زردچوب کار خیلی مهمی انجام میده، این که زخمشو میگیره و رنگشو یه مقداری تغییر میده و اینکه خب خودشم طعم غذا رو ملایم میکنه. یعنی عمده ترین کارش زخم گیری کردنش. این مواد من آماده شد. همین الانم اگه من بزنم یا باهاش یه کوفته درست کنم، ببینید کوفته رو زمانی که درست میکنید حتما تو دستتون رو خیس بکنید، بازیش بدید تا ترکای کوفته بره. همین کوفته رو اگه الان من تو آب بندازم، از 100% بهتون قول میدم که این کوفته وا نمیشه. اما میخوام یه کوفته بزرگ درست کنم، اینو من چرخش میکنم با تمام موادش و بعد بهتون نشون میدم که باید چیکار کنم. خب من گوشتم رو چرخ کردم. اگه اینو من چرخش نمی کردم میشد همون کوفته معمولی رو درست کرد باهاش. خاطرتون باشه حتما گوشت چرخ کرده‌تون رو 2 بار چرخش بکنید، چربی کمتری داشته باشه و سعی بکنید که موقع چرخ کردن حتما نمک رو بهش بزنید. همین کار باعث میشه که این گوشت چسبندگیش بیشتر بشه. خب اینو تقدیمش میکنم به تمام آذری زبونا، فرقی نمیکنه، آذربایجان شرقی غربی هیچ فرقی نداره. اصلا تقدیمش میکنم به همه هموطنان عزیزم. من خودم هم ترک زبونم، آذری زبونم و اینکه افتخارم اینه که یه ایرانی ام و اینکه خب ترک زبونم. خب این مواد ما آماده شد. من اینجا یه آب دست نیاز دارم. این مواد اونقدر چسبندگیش زیاده به دست میچسبه. من اینجا یه آب دست دارم و اینکه اینم یه ظرف پلاستیکیه، یه مشنبه پلاستیکی از قبل آماده کردم، داخل یه ظرف گرد گذاشتم. من قلق زدن این کوفته رو بهتون بگم، اگه من دستمو خیس نکنم این کوفته به دستم میچسبه، اونقدر چسبندگیش بالا رفته. خب این کوفته رو سعی میکنم اول قسمت زیریشو من بازش بکنم به این شکل. یه مقداری تقریبا از نصف گوشتم رو برمیدارم و دستم خیس میکنم که این مواد نچسبه. اینو ته ظرفم میذارم و به این شکل
برای اینکه مرغمو بتونم داخل ظرف جاسازی بکنم. این از این. مرغمو میذارم این وسط و کمی فشارش میدم و گوشتو تو قسمت‌های مختلفش میخوابونم به این شکل. اگه بخواید ببینید به این شکل با خم کردنش کاملا اینو شکل یه توپ گرد درش میاریم. حالا این مرغ زمانی که توش پخته میشه الان یه مقداری خب سفته و اینکه من 100% این مرغو نپختمش، الان یه مقداری مقاومتش نسبت به گوشتمون زیاده، ولی بعد اینکه پخته بشه نرم میشه و دیگه مشکلی برامون ایجاد نمیکنه. ببینید این نصف کار الان توی این مرحله انجام شد. من سعی میکنم این قسمتش رو صاف کنم، آب دست به دستم میزنم، ببینید به این شکل صاف کنم و هیچ ترکی نباید روی این وجود داشته باشه. اگه ترک داشته باشه اینو موقع پختن ترکش باعث میشه که این ترک بزرگتر و بزرگتر بشه و کوفتمون واز بره. خب من دستمو بشورم و دوباره برمیگردم اون ورشم بهتون دستمو یه مقدار دیگه تر میکنم، مشمع ها رو به بغل به این شکل فشارش میدم. یه سری پارچه استفاده میکنن، پارچه بعدم اینو داخل پارچه میبندن و توی ظرف میذارنش که وا نره، ولی اگه این درست بشه اصلا جای نگرانی نداره. اینم از کوفتم. خب الان وقتشه که ببرم اینو من داخل ظرفم روی گاز بذارم و آماده پختنش. خب دیگه وقت این رسیده که اینو آروم بذاریمش داخل ظرف و نترسید یه دفعه پرتش بکنید. ببینید این الان دقیقا نصفش داخل اینه، نصفش بیرونه. حالا یه چیزم بهتون بگم، یه مطلبی هم بهتون بگم، اگه میخواید که دیگه 100% مطمئن بشید که این کوفته وا نمیره، کمی از آبشو از بالا میریزیم تا این خودشو بگیره. حواستون باشه تو 10 دقیقه اولم به هیچ عنوان ما کوفتمونو درشو نمیبندیم. اگه درشو ببندید مطمئن باشید که 100% حتی اگه مواد سفتی هم داشته باشید کوفتتون وا میره. ببینید رنگ گوشت عوض شد، میبینید رنگ گوشت به سفیدی زد. همین کار باعث میشه که این کوفته تبریزی بزرگ وا نره. خب حالا فکر میکنم حدود 40 دقیقه زمان میبره که این کاملا پخته بشه و خودشو بگیره. وقتی که پخته شد و خودشو گرفت دوباره براتون فیلم میگیرم و در نهایت آخر کارو بهتون نشون. یاشاسن آذربایجان گرنه پیشیردیم. خب این کوفته ما آماده است. این کوفته نه وا رفت، نزدیک میگیری ببین این کوفته ما نه وا رفت، اینم من بهش دست بزنم ببینید سفت این کوفته نه وا رفت نه چی. فقط یه نکته رو باید توجه داشته باشید، این کوفته چون این الان فکر میکنم وزنش هولوش مثلا 1.5 کیلو باشه، زمانی که میذاری تو ظرف میره قشنگ میشینه ته ظرف، باید تون جابجاش بکنی و این باید گرد شکل باشه که بتونی برش گردونی و تهش نچسبه. خب حالا برای اینکه موادش کاملا بیاد داخلش، اینم از بالای خود کوفته همیشه به این شکل مواد شروع میکنیم ریختن. این کار باعث میشه که هم کوفتمون روش داغ بشه، هم این که برای تزیین کردنش خیلی بهتر شه. به خانمم داشتم گفتم اگه خواستیم اینو تو رستوران بفروشیمش این پرسی چند میارزه، ایشون تشخیص داده پرسی $30، ولی خب این من باشم به عنوان مثلا یه غذای فامیلی توی منیو میذارمش و کسایی هم که میخوان قبل اومدن سفارش میدن و اینو براشون میشه درست کرد. البته این کوفته هم درست بکنید میتونید داخل فریزر آماده شدهش رو بذارید و خب یه مقدار بذارید دیفراست بشه، یخش بره آماده، میتونه بره
توی ظرف سسش. خب اینم از این. کوفته ما آماده شد و شما از ثانیه اول تا انتها دیدید که چه اتفاقی افتاد و این کوفته وا نرفتش. فراموش هم نکنید همون مواد اولیه رو که داشتیم میتونستید که دیگه دوبار چرخش نکنید، میتونستید یه تخم مرغ، آلو یا هر چیزی که دوست داشتید داخلش اضافه کنید. اصولا برای تزیین کردن کوفته از پیازداغ چیپسی استفاده میکنن، روش کمی برای مجالس که سفارش میدن پیازداغ چیپسی رنگی، اونم بهتون آموزش میدن تو رنگی های متفاوت روش میچینن و اطرافش چند تا گردو پخته شده میذارن و با کمی زرشک تزیینش میکنن. یادتون نره ما پا قولمون وایسادیم، فیلم ها رو داریم براتون میسازیم. چنل پرژین کوکینگ کورس رو حمایتش بکنید برای اینکه بتونه رشد بکنه. الان تقریبا 1800 تا فالوور داره. اگه بیاد بالا 2-3 هزار تا بشه یوتیوب به آدمای بیشتری ریکامندش میکنه و این چنل جون میگیره. خب فراموش نکنید کانال ما هستش آشپز باشی دوباره اگه فارسی تایپش بکنید و اون یکی چنلمون هم هست پرژین کوکینگ کورس و اینکه فیلم های ما رو تو اپلیکیشن های دیگه به اشتراک بذارید. امیدوارم هر جا دنیا که هستید موفق و سربلند باشید. خدایا رو نگهدارتون.